تو هفته ای دوبار گریه می کنی برام، تو هفته ای دوبار توبه می کنی به جان. تو منتظر تر از منی تموم شه غیبتم، دروغ میگم عاشقم ولی بذار بیام. خدا کنه بهم نگی تموم فرصته، دعا بکن که خوب بشم آقا به حرمتت. یه کاری کن که من نشم دلیل گریه هات، یه کاری کن نشم دلیل طول غیبتت.